دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. بریم به سالهای خیلی دور. روزایی که زندگی مردممون مملو از بیریایی و سادگی بود. یه ترانه و یه موسیقی خوب میتونست هر محفل و جمعی رو سرگرم، دلخوش و سرخوش کنه. اون ترانه‌های خوب خواننده‌ها و صداهای خوبتری داشت. یکی از اون صداها متعلق بود به بانو الهه. بشنویم این خاطره رو از قول پرویز خطیبی، هنرمند قدیمی رادیو ایران. اسم این ویدیو الهه، خواننده قدیمی. الهه، خواننده معروف، دخترک شیطون همسایه. سال 1327 بعد از مرگ مادرم تنها موندم و چاره‌ای نبود جز اینکه تو خونه یکی از بستگانم اقامت کنم. خونه خواهر بزرگترم تو باغ شاه کوچه 10 متری واقع شده بود. یه خونه نسبتاً کوچیک که اتاق پایینی رو به من اختصاص داده بودند تا دیر و زود اومدنم مانع از خواب و استراحت دیگرون نشه. اون روزها چنان غرق کارهای خودم بودم که نمیدونستم تو اطرافم چی میگذره. انتشار هفته‌نامه علی بابا و نوشتن نمایشنامه برای رادیو و آغاز فعالیت تو استودیو پارس فیلم و تهیه مقدمات فیلم واریته بهاری به کلی اوقات منو پر کرده بود. تو خیابون باغ شاه اکثرا آدم‌های سرشناس اقامت داشتند، ولی من فقط نامی از اونها میشنیدم و به ندرت چهره‌ها رو میدیدم. یکی از روزهای گرم تابستون که از رادیو برمیگشتم، اتومبیلم رو جلوی در خونه پارک کردم و چون ناهار رو تو رستوران خورده بودم روی تخت دراز کشیدم. ساعت 5 بعد از ظهر که می‌خواستم با اتومبیل به محلی برم، با کمال تعجب متوجه شدم که لاستیک جلوی ماشین پنچره. سربازی که در خونه خواهرم خدمت می‌کرد، صدا کردم و از اون خواستم تایر ماشینمو عوض کنه. فردای اون روز باز هم همین ماجرا تکرار شد و من بعد از خواب بعد از ظهر دیدم که ماشینم دوباره پنچره. واسه من تعجب آور بود، ولی به هیچ وجه شک نکردم. لاستیک رو به پنچرگیری فرستادم. گفتن سوراخی تو اون دیده نمیشه. ظاهراً بادش رو عمدی خالی کردن. پیش خودم فکر کردم و دیدم که با هیچ کدوم از همسایه‌ها دوستی یا دشمنی ندارم و امکان نداره کسی بدون سابقه و بدون هیچ گونه قصدی این بلا رو سر ماشین من بیاره. 2 روز از این ماجرا گذشت و اتفاقی نیفتاد. روز سوم بازم باد لاستیک منو خالی کردند. حالا دیگه من کلافه و عصبانی بودم. دلم میخواست به هر قیمتی که هست عامل اصلی رو پیدا کنم. از هر کسی که میپرسیدم اظهار بی اطلاعی میکرد. بالاخره تصمیم گرفتم سرباز شوهر خواهر رو به پاسداری وادارم. 2 روز تمام سرباز از پشت پنجره آشپزخونه کشید تا بالاخره به اصل قضیه پی برد. او بهار غلام حسینی دختر همسایه رو دیده بود که همراه یه دختر دیگه با استفاده از خلوت بودن کوچه باد لاستیک منو خالی میکرد. تصمیم گرفته بود اونو در حین عمل بگیره، ولی موفق نشده بود. بهار تند و تیزتر و زرنگتر از اینا بود. من وقتی این خبر رو شنیدم به در خونه بهار رفتم و با عصبانیت علت رو جویا شدم. بهار که یه دختر جوون ولی سرزبوندار بود گفت راستش مدت هاست که من میخوام توجه شما رو به آوازم جلب کنم، ولی موفق نمیشم. هر وقت که حس میکنم شما خونه هستید با انگشت روی اتاق رنگ میگیرم و میخونم، ولی شما همیشه از این مسئله بی‌تفاوت گذشتید. گفتم گیرم که من صدای شما رو شنیدم. منظورت چیه؟ گفت دلم میخواد منو به رادیو ببرید تا تو اونجا بخونم. گفتم این کار ساده ای نیست. آواز خوندن تو رادیو شرایطی داره. باید قبل از هر چیز پیش یه استاد بری و تعلیم بگیری. بعد از اون آزمایش‌های فراوون اگه مسئولای رادیو مصلحت بدونن تو رو تو برنامه‌های رادیو شرکت میدن. بنابراین از من کاری ساخته نیست. اون روز گذشت. 3 یا 4 سال بعد با یکی از دوستان به شمرون رفتیم. رادیو رو باز کردم. آوازی گرم با ته صدای گرفته و جذاب شنیدم. برام عجیب بود. از دوستم پرسیدم این کدوم خواننده است؟ گفت یه خواننده جدید به نام الهه که تو همین مدت کوتاه کارش بالا گرفته. اگه اشتباه نکنم اون زمان الهه و داریوش رفیعی با مجید وفادار برنامه اجرا می‌کردن. به نظرم رسید که این صدا رو روزگاری نه چندان دور بارها و بارها شنیدم. اما به هر حال زیاد دربارش فکر نکردم. چند ماه بعد تو موزیکال کمپانی مشغول صحبت با نصرالله عشقی مدیر کمپانی بودم که زنی همراه شوهرش وارد شد و به محض دیدن من سری تکون داد و سلام کرد. تعجبی نکردم چون اون روزا رفته رفته شهرت و معروفیتی به دست می آوردم و مردم اکثرا منو میشناختند. نصرالله عشقی خانم رو اینطور معرفی کرد: خانم الهه، خواننده رادیو که قراره چند صفحه با ما پر کنن. الهه، این اسم برام آشنا بود ولی خود خانم رو نمیشناختم. گویا الهه متوجه شده بود که چرا گیج و بهت زده به اون نگاه میکنم. بلافاصله جلو اومد و گفت من همون بهار، همسایه دیوار به دیوار سرهنگ زمانی هستم که باد لاستیک ماشین شما رو خالی میکردم. از شما چه پنهون یکه خوردم. اصلا قیافش به اون بهار که من دیده بودم نمیخورد. زنی بود کامل با چهره کاملا متفاوت، ولی صداش اون ته صدای گرفتش همون بود که شنیده بودم. خوشحال شدم که بهار بالاخره موفق شده.
دختری با اون همه زرنگی و استعداد، در عین حال شیطون، باید موفق میشد. از اون روز به بعد ما همه شاهد پیشرفت سریع الهه بودیم. تو میدون رقابت اگرچه رقبای زیادی وجود نداشتند، اما هر کدوم در حد خود صاحب مقام و عنوانی بودند. دوران شکوفایی کار الهه زمانی بود که داوود پیرنیا برنامه گلها رو پایه‌گذاری کرد و در طول 1 دهه آثار جاویدانی رو به کمک هنرمندای بزرگ ایران به جا گذاشت. ترانه‌های الهه، به خصوص اون که تو برنامه گلها خونده، هر یک رنگ و بوی خاصی داره و او هنوز گرم و پرشور میخوند. حالا که از الهه گفتم، بد نیست از همکار قدیمی اون هم یاد کنم. در میون نوازنده‌هایی که با ارکستر الهه همکاری داشتند، یوسف کاموسی از همه سرشناس‌تر بود. قدی بلند و چهره‌ای لاغر و دماغی عقابی شکل داشت. ساده، شیک‌پوش و دست و دلباز و رفیق دوست بود. خونه مادریش تو خیابون سیروس، کوچه آقا موسی واقع شده بود. تو جوونی تار می‌نواخت و بعد از یک سفر چند ماهه به عراق و لبنان و سوریه به عود دل بست و تا عمر داشت اوقاتش رو صرف نواختن و ترویج این ساز ایرانی از دست رفته کرد. به قول موسی معروفی، پدر جواد معروفی، مردم خیال می‌کنند که عود یک ساز عربیه، ولی عود در حقیقت یکی از سازهای قدیمی سازهای ایرانه. چند صد سال پیش حافظ سروده که دانی که چنگ و عود چه تقریر می‌کنند، پنهان خوریده باده که تکفیر می‌کنند. به هر حال میشه به جرأت گفت که عود و بعد از یک دوره طولانی بار دیگه کاموسی زنده کرد و به مردم شناسوند. متاسفانه از کاموسی عکسی تو دسترس ندارم. در کتاب مردان موسیقی سنتی ایران که اخیراً تو ایران به چاپ رسیده، مؤلف از سر غفلت نامی از کاموسی نبرده. اون روزا که کاموسی عود می‌نواخت، هنوز کسی دستش به این ساز نرسیده بود. به همت کاموسی رفته رفته عود، این ساز دلنواز ایرانی، جای خودش رو در میون سازهای دیگه باز کرد. ارکستر مخصوص الهه که با اون به مجالس عروسی و مهمونی‌های بزرگ و کوچیک میرفت، با عود کاموسی رنگ و روی دیگه‌ای گرفته بود. رادیو ایران هم بخشی رو به بخش عود تنها اختصاص داده بود. سال 1329 بعد از یه دوره طولانی که من و دوستان با کاموسی گذرونده بودیم، اون ناچار شد که با فروغ سهامی عازم بغداد بشه. فروغ با یک کاباره عراقی قرارداد چند ساله بسته بود و ما میدونستیم که کاموسی رو به این زودی‌ها نخواهیم دید. شبی که فردای اون کاموسی به بغداد رفت، تو کافه جمشید جمع شدیم و جشن گرفتیم. کاموسی آهنگی در مایه اصفهان ساخته بود که شعر جالب ناصر خدیویان اون رو دلنشین‌تر کرده بود. به یکی از خواننده‌های کافه اون رو اکثر شب‌ها می‌خوند. ترانه اینطور آغاز می‌شد: اگر تو از در بازایی، گرز دلها بگشایی، صحبت از عهد دیرین شد، دامن از اشکم خونین شد. ماها از مسافرت کاموسی به بغداد میگذشت و ما خبری ازش نداشتیم. برای بچه‌های روزنامه حاجی بابا از جمله نواب صفا هر شب از او یاد می‌کردند. هر وقت به کافه جمشید می‌رفتیم، جای یوسف رو بین اعضای ارکستر خالی می‌دیدیم. نه تنها ما که نوازنده‌ها و خواننده‌ها و حتی کارکنان کافه جمشید هم دلشون واسه موسی تنگ شده بود. یه شب زمستون که برف سنگینی باریده بود، من و دوستام طبق معمول به هوای گرم کافه رستوران جمشید پناه بردیم. کافه شلوغ و پرهیاهو بود. بچه‌ها از اعضای ارکستر خواستند که آهنگ کاموسی رو بنوازن. ارکستر شروع به نواختن کرد و خواننده شعر مورد علاقه ما رو خوند. اگر تو از در بازایی. همه با هم می‌خوندن. مجلس گرم شده بود. یه میز جلوتر از ما طیب حاج رضایی با دوستا و نوچاش نشسته بود. ناگهان در میان ناباوری ما، مردی که شباهت زیادی به کاموسی داشت از در وارد شد و یه راست به طرف میز ما اومد. اصلا باورمون نمیشد. این خودش بود. کاموسی بود. بیخبر از راه رسیده بود و یه راست به پاتوق همیشگی اومده بود تا دوستاشو ببینه. نمیدونم این صحنه رو چطور توصیف کنم. بوسه ها و اشک‌ها و خنده ها در هم آمیخت. برای چند لحظه رستوران تو سکوت فرو رفت. تمام مشتری‌ها متوجه میز ما بودند. کاموسی نشست و گفت: دلم از تنهایی گرفت. به سابکاواره گفتم که یا با مرخصی 1 ماهه من موافقت کنه یا به کلی استعفا میدم و به ایران برمیگردم. حالا 1 ماهه اومدم. ممکنه برگردم، ولی فکر نمی‌کنم بتونم دل از شماها بکنم. کاموسی سالها بعد ازدواج کرد و از همسرش صاحب 2 پسر شد. یکی از بچه‌هاش متأسفانه از همون دوران کودکی به اختلال حواس دچار شد. تمام مدت کاموسی از خانواده‌اش و پسر بیمارش مراقبت می‌کرد. بارها و بارها این جوان رو به آسایشگاه برده و بستری کرده بود. آخرین بار تابستون 3 سال پیش بود. پسر جوان بهبودی نسبی پیدا کرده بود و به خونه برگشته بود. پدر تو اتاق همون خونه قدیمی کوچه آقا موسی دراز کشیده بود تا بنابر عادت چرتی بزنه. پسر وارد اتاق شد. کاموسی خواب بود و نفس‌های عمیق می‌کشید. پسر جوان از روی تاقچه
قندشکن رو برداشت و با شدت هرچه تمامتر بر مغز پدرش کوبید. فاجعه بزرگی بود. پسر مات و مبهوت به اطرافیان نگاه میکرد. شاید میخواست بگه که تقصیری نداره. به راستی هم که بیگناه بود. قلب مادر و برادرش میتپید و اشک تو چشماش خوش شده بود. نمیدونستن چی بگن، چه کار بکنن. انگار هنوزم آهنگ معروف کاموسی تو فضای خونه پخش میشد. کسی با کمال وضوح میخوند که اگر تو از در بازایی گره ز دلها بگشایی. اما این بار بازگشتی در کار نبود. دوستان در اینجا به پایان این ویدیو میرسیم. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.